بالاخره پس از انتظاری تقریبا طولانی، قانون موسوم به قانون مهسا در کمیته امور خارجه مجلس نمایندگان آمریکا روز چهارشنبه مطرح شد و با اتفاق آرا به تصویب رسید. نمایندگان دو حزب جمهوری خواه و دموکرات سعی کردن متمم هایی به این قانون اضافه بکنند که متن اون رو قوی تر بکند، ولی در نهایت هیچ کدوم از این متمم ها به تصویب نرسید و خود قانون برای شور و رأی گیری نهایی به صحن علنی مجلس فرستاده شد. آقای دریل آیسا از حزب جمهوری خواه که مدیریت این جلسه رو ارائه داشت، در نهایت از نمایندگان خواست که آرای خودشون رو به صورت کلامی عنوان بکنن و بعد هم بعد از اینکه این آرا رو ضبط کرد در واقع تصویب شدن و اون رو اعلام کرد. به بخشهایی از صحبت‌های دریل آیسا در حالی که رأی نمایندگان رو جلب می‌کنه گوش کنید. کمیته امور خارجی حالا طرح را که نهایی شده برای رأی به مجلس منتقل می‌کند. برای اعلام موافقت بله و برای مخالفت نه بگویید. آرا جمع‌آوری شد. به نظر رئیس کمیته اکثریت موافق طرح هستند و کمیته اتفاق نظر داره. طرح به تصویب رسید. در حالی که جمهوری خواهان و دموکرات ها در کمیته امور خارجه مجلس نمایندگان در حال بحث و گفتگو بودند در مورد قانون مهسا، تعدادی از ایرانی آمریکایی ها در مقابل ساختمان کپیتال، در واقع اونجایی که گنبد کنگره هست، تجمع کرده بودند در حمایت از قانون مهسا شعار میدادند. داستان این است که پس از اینکه کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان الان این قانون رو تصویب کرده است، میره برای شور به مجلس نمایندگان، اونجا مطرح خواهد شد. مجلس نمایندگانی که دست جمهوری خواهان هست احتمال قوی تصویب خواهد شد، بعد از اون به سنا خواهد رفت. خواهیم دید سنایی که دست دموکرات هاست آیا به این قانون رأی میده. دلیلی وجود نداره که دموکرات ها هم بخوان پاپس بکشن، مخصوصا الان که نزدیک میشیم انتخابات ریاست جمهوری 2024 و در نهایت هم جلوی میز رئیس جمهوری آمریکا خواهد رفت برای اینکه اون رو تبدیل به قانون کنه و اون رو امضا کنه. آرش علایی، ساختمان کنگره آمریکا.